سلام دوستان عزیز، امیدوارم جور و صحتمند باشین. دوستان امروز میخوایم بریم خرید فروشگاه لیدل و 200 فرانک ما میخوایم با این خرید کنیم و بریم که با هم ببینیم چقدر و چه چیزایی میتونیم بخریم. تا آخر ویدیو با ما همراه باشین دوستان عزیز. خب دوستان رسیدیم مارکت. یه دونه انگور برمیداریم، یه بسته انگور قرمز. چنده؟ 1.89. خب 5 تا، بله 5 تا دونه موز برمیداریم. کیلویی چنده؟ 1.19. یه دونه خیار سالادی میگیریم 99 سنت. بله 3 حبه سیر میگیریم دوستان. چنده؟ 99 سنت. یه بسته، 3 بسته تقریبا 3 خوشه میشه دیگه. یه بسته پاوقو میگیریم. پاوقو همون تره فرنگیه. چنده؟ 3.49. یه بسته اسفناج هم میگیریم، اسفناج تازه. چنده؟ 500 گرم. اسپینار 3.49. یک کمی هویج میگیریم، کاغوت کیلوی 1.39. 2 بسته خیلی تمیز گشنیز میگیریم. چنده؟ 1.49 هر بسته ای. خب یه دونه هم گل کلم میگیریم، شوفلوغ به زبان فرانسوی. چنده؟ 3.99. یه بسته پسته هم میگیریم، پسته خیلی خوشمزه 3.59. یه دونه روغن 2 لیتری میگیریم. چنده؟ 5.98. تخفیف خورده 2 لیتر. بله یه بیسکویت کاکائوی خیلی خوشمزه اینجا هست برای بچه، برای لیانا میگیرم. چنده؟ 1.59. خب یه دونه پوفیلا میگیریم. چنده؟ 1.49. دوستان اینجا گوشت هست ولی گوشت ما تهیه نمی‌کنیم، از مغازه ترکا میگیریم، اونو بعدا میگیریم. یه بسته پنیر پیتزا میگیریم. چنده؟ 3.99. یه دونه هم خامه میگیریم 99 سنت. خب 1 کیلو نمک برمیداریم. چنده؟ 1.5. دوستان یه دونه همزن برقی اینجا هست برای کیک، مخصوص کیک. چنده؟ 19.99 یعنی 20 فرانک. اینم برمیداریم. خب 3 تا هم شیر کاکائو میگیرم برای دخترم. چنده؟ 55 سنت. 2 تا کره 3.49. دیگه خامه هم هست، اینم میگیریم 4.75. بله 4.75. یه دونه جاکت میگیریم، جاکت گرم 9.99. یه ادویه کاری میگیریم. چنده؟ 55 سنت. زردچوبه یه شیشه 1.29. فلفل سیاه چنده؟ 55 سنت. اینجا روغن های زیتون هم هست، یه دونه روغن زیتون رو بر میداریم. چنده؟ 6.49. سس قرمز چنده؟ 1.55. رسیدیم به اسپاگتی، هر 500 گرم 99 سنت. اینجا آرد بسته‌ای هم داریم و دونه‌ای هم داریم، ولی اگه بسته‌ای که برداریم 10 تا میده. درسته دوستان؟ 10 تا آرد چون که نون میپزیم میدن 8.49. این خیلی باصرفه است. اگه دونه‌ای بگیریم دونه 1 فرانکه، ولی 10 تاشو اینجا ما میخریم چقدر؟ 8.49. این فکر کنم باصرفه است. ماست میوه‌ای هم میگیریم 10 تا 3.9 سنت. با یه دونه 1 کیلو ماست چنده؟ 4.19. خب یه نوشیدنی آب انبه هم میگیریم، خیلی خوشمزه است. چنده؟ 1.95. خب یه دونه هم شیر میگیریم، 1 کیلو شیر. چنده اینجا؟ آره 1.39. 10 تا دونه تخم مرغ ارگانیک میگیریم. چنده؟ 4.19. و 3 بسته هم مایه خمیر میگیریم. چنده؟ 1.99. خب یه بسته هم دستمال مرطوب میگیریم. چنده؟
2.35. 2 تا صابون 1.32. خب یک عدد ریکا 5.49. یه بستم گوجه برمیداریم 1.99. بله دوستان خرید ما شد چقدر؟ 133 فرانک و 45 سنت. یعنی از 200 فرانک ما 133 فرانک اینو خریدیم. اینا رو بازم خوب شده. مرسی از دوستان عزیز.